F-14 تامکت، نمادی ترین جنگنده تاریخ هوانوردی. زیبای قدرتمندی که با فناوری پیشرفته و قدرت مانور عجیبش بیش از 3 دهه فرمانروای آسمان ها بود. F-14 فقط یک جنگنده نبود، بلکه نمادی از برتری هوایی آمریکا تو اون دوران بود. تو دهه 1950 میلادی، بمب‌افکن‌های جدید شوروی تبدیل به یک کابوس برای ناوهای هواپیمابر آمریکا شده بودند. این بمب‌افکن‌ها مجهز به موشک‌های کروز ضد کشتی بودند که برد اونا 200 کیلومتر بود. یعنی لازم نبود خیلی به ناوها نزدیک بشن. اون موقع هم تقریباً سامانه ضد موشکی وجود نداشت و جنگنده‌ها بودند که از ناوها محافظت می‌کردند. به همین دلیل نیرو دریایی آمریکا دنبال یه هواپیمای شکاری با برد بیشتر، رادار قوی‌تر و موشک‌های پیشرفته‌تر بود تا بتونه بمب‌افکن‌های شوروی رو از فاصله‌های خیلی زیاد شناسایی کنه و قبل از شلیک اونا رو نابود کنه. این موضوع با اومدن موشک‌های خواب 22 که برد اونا 400 کیلومتر بود مهمتر هم شد. شرکت جنرال دینامیک با همکاری شرکت گرامن شروع به طراحی هواپیمای F-111 کرد. اما بعد از ساخت F-111 مورد تایید نیرودریایی نبود، چون این هواپیما برای فرود اومدن یا بلند شدن از روی ناو مشکل داشت و وزن اونم خیلی زیاد بود. به همین دلیل نیرودریایی آمریکا با شرکت گرامن یک قرارداد بست. از بین چند طرح نهایتاً طرح YF-14 معروف تامکت برگزیده شد. F-14 اولین هواپیما از جنگنده‌های نسل تین سری بود که بقیه اعضای این نسل شامل F-15 ایگل، F-16 فالکون و F-18 هورنت بود. مشکل F-14 قیمت زیاد اون بود و رقیباش هم داشتن طرح‌هایی برای جایگزینی اون ارائه میدادن. تو این شرایط محمد رضا شاه پهلوی با قراردادی به ارزش 2 میلیارد دلار کمک بزرگی به ادامه این پروژه کرد. این قرارداد شامل سفارش 80 تا F-14، 714 تا موشک فونیکس و همچنین آموزش نفرات ایرانی میشد. یکی از مهمترین مزایای F-14 بالهای متغیر اونه. این بالا بین 20 درجه تا 68 درجه میتونن باز و بسته بشن. موقع فرود یا بلند شدن بالها رو کاملا باز میکنن تا سرعت کمتر بشه. ولی در حین پرواز با توجه به شرایط و سرعت بالها رو میبندن یا باز میکنن. زاویه بالها توسط کامپیوتر جنگنده کنترل میشه. البته حالت دستی هم داره که خلبان میتونه زاویه اونا رو کنترل کنه. تو حالت 68 درجه که بالها کاملا بسته هستن، F-14 میتونه به سرعت 2.4 ماخ یعنی 2.4 برابر سرعت صوت برسه. اگرچه بیشترین زاویه جمع شدن بالها در حین پرواز 68 درجه است، ولی بعد از فرود روی ناو برای اینکه جای کمتری بگیره میشه بالها رو تا 75 درجه هم بست. گفتیم که موقع فرود بالها باید باز باشن، ولی F-14 میتونه تو حالت بال کاملا بسته هم فرود بیاد. جالبه که بدونید F-14 تو حالتی که بالهاش متقارن نباشن، یعنی حالتی که یکی از بالها باز باشه ولی اون یکی بسته باشه هم میتونه فرود بیاد و این مورد حتی تست هم شده. F-14 یک کامپیوتر مرکزی داره که بهش CADC میگن. این کامپیوتر نقش مهمی تو برتری F-14 داره. CADC ارتفاع، سرعت هوا، سرعت عمودی و عدد ماخ رو محاسبه میکنه و سیستم‌های کنترل پرواز و زاویه بالها رو تنظیم میکنه. علاوه بر اون با داده‌هاش تو ناوبری و کنترل آتش و هدفگیری جنگنده هم نقش خیلی مهمی داره و باعث دقت بالای جنگنده میشه. F-14 مجهز به رادار AWG-9. برد شناسایی این رادار 314 کیلومتره. البته برد شناسایی رادارها به ابعاد هدف هم بستگی داره. این رادار میتونه همزمان 24 هدف رو رهگیری کنه و در لحظه با 6 هدف درگیر بشه. بعداً روی F-14D رادار APG-71 نصب شد که یه رادار قوی‌تر با برد بیشتره. F-14 یه بخش داره به اسم ECM که سیستم‌های راداری دشمن رو مختل میکنه.
ECM باعث میشه رادارهای دشمن گیج بشن و نتونن روی F-14 قفل کنن. همچنین اهداف کاذب رو روی صفحه رادار دشمن ایجاد میکنه. تامکت مجهز به سیستم ALR-67 که با توجه به سیگنال‌های راداری دشمن جهت و فاصله اون رادار رو شناسایی میکنه. علاوه بر این میتونه نوع رادار که از نوع شناسایی یا رهگیری یا اینکه متعلق به یه موشک رو هم تعیین کنه. F-14 سامانه لینک 4 داره که با کمک اون اطلاعات اهدافی که شناسایی کرده رو با بقیه جنگنده ها به اشتراک میذاره. تو آخرین مدل‌های F-14 سامانه لینک 16 رو قرار دادن که خیلی قوی تره و از اون تو بمب افکن B2 و هلیکوپتر آپاچی هم استفاده کردن. این جنگنده 2 مدل سیستم ناوبری داره. اولی که همون GPS که از سیگنال‌های ماهواره‌ای برای تعیین دقیق موقعیت هواپیما استفاده میکنه. اما تامکت علاوه بر GPS سیستم ناوبری اینرسی هم داره. این سیستم که بهش INS میگن موقعیت، سرعت و جهت هواپیما رو بدون نیاز به مراجع خارجی مشخص میکنه. چون این سیستم با بیرون ارتباطی نداره پس نمیشه توی اون تداخل ایجاد کرد. F-14 دارای سیستم AAX-1 که بهش سیستم تلویزیون دوربرد هم میگن. این سیستم یه دوربین داره که با کمک اون میشه اهداف رو تو فواصل دور دید. این سیستم به شناسایی هواپیماهای خودی و دشمن خیلی کمک میکنه و مانع درگیری با هواپیماهای خودی میشه. سیستم AAX تو شب و شرایطی که دید کم باشه هم به خوبی عمل میکنه. سامانه دید بصری F-14 با رادار اصلی اون به خوبی با هم کار میکنه و این ترکیب F-14 رو به یه جنگنده همه کاره تو هر شرایط آب و هوایی تبدیل کرده. کابین F-14 2 تا صندلی داره که خلبان جلو و افسر رادار عقب میشینه. جلو خلبان یه نمایشگر UHD قرار داره که اطلاعات مهم پرواز رو تو خط دید خلبان قرار میده. علاوه بر این خلبان و افسر رادار هر کدوم نمایشگرایی برای رادارها، جنگ الکترونیک و وضعیت موتورها دارن. F-14 2 موتور توربوفن مدل TFC P412 داره. ورودی هوای مستطیلی و متحرک نیازهای هوای موتور رو تو سرعت‌های مختلف تامین میکنه. تو مدل‌های بعدی F-14 موتورهای بهبود یافته TFC P414 قرار دادن. با این همه این موتورها اصلاً خوب نبودن. فقط تنها گزینه در دسترس بودن. هر گونه تغییر سریع دریچه گاز موتور باعث توقف کمپرسور و از دست دادن کنترل هواپیما میشد. کلاً 28% حوادث F-14 ها مربوط به موتورهای اوناست. حتی موقع شلیک موشک، دود موشک‌ها باعث توقف لحظه‌ای این موتورها میشد. جان لمن مسئول نیرو دریایی آمریکا گفته بود که ترکیب F-14 و موتورهای TFC احتمالاً بدترین ترکیب موتور و هواپیماییه که تو سالهای اخیر داشتیم و گفت که این موتور وحشتناکه. تو مدل بعدی F-14 از موتورهای جنرال الکتریک مدل F-110 GE 400 استفاده کردند که قوی تر بود و مصرف سوخت کمتری هم داشت. فکر کنید اگه F-14 یه موتور قوی داشت دیگه چی کار میکرد؟ خب بریم سراغ تسلیحات F-14. فقط قبل از اون ممنون میشم ویدیو رو لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید. سلاح اصلی F-14 موشک‌های دوربرد فونیکسه که برد اونا 185 کیلومتر و سرعتشون هم 5 ماخه. اول ویدیو گفتیم که دلیل ساخت F-14 مقابله با جنگنده‌های با قدرت مانور بالا و همچنین موشک‌های کروز و بمب افکنا تو برد زیاد بود. ولی علاوه بر اینا F-14 به خوبی با تهدیدهای میان برد و کوتاه برد هم درگیر میشه. F-14 میتونه 6700 کیلوگرم مهمات شامل موشک‌های فونیکس، اسپارو و سایدویندر رو حمل کنه. علاوه بر اینا یه مسلسل 20 میلیمتری مدل M61 ولکان هم داره. این سلاح قدرت آتش وحشتناک 6000 گلوله در دقیقه رو داره. F-14 میتونه بمب‌های MK80 و MK84 رو هم حمل کنه که تو این حالت بهش بمبکت هم میگن.
بزرگترین و مهمترین نقش F-14 تو جنگ ایران و عراق بود. گفتیم محمد رضا شاه پهلوی 80 تا تانکت سفارش داد که آمریکا 79 تا رو به ایران تحویل داد. این F-14 ها و خلبانای اونا به قدری معروف و قوی بودن که از اونا اغلب برای فراری دادن جنگنده های عراقی استفاده می شد. در طول جنگ ایران و عراق F-14 ها حداقل 160 جنگنده عراقی رو نابود کردند. البته آمارهای مختلفی داده میشه. تو قسمت موتور F-14 گفتیم که موتور TFC یه موتور ضعیف بود که بعداً موتور قوی F-110 رو روی F-14 ها گذاشتن. جالبه بدونید که F-14 های ایرانی از همون موتورهای ضعیف TFC استفاده میکردن و با این وجود خلبانای ایرانی و F-14 هاشون این همه قوی عمل کردن. بهترین خلبان F-14 تو دنیا آقای جلیل زندی هستند که 11 تا جنگنده عراقی رو شکار کردند. F-14 آپدیت های مختلفی داشت که مهمترین و پیشرفته ترین اون F-14 دی سوپر تامکت بود که موتور F-110 و رادار APG داشت. در مجموع 712 فروند F-14 ساخته شد. قیمت هر فروند F-14A که اولین نمونه بود 38 میلیون دلار و هر فروند F-14D 74 میلیون دلار معادل 203 میلیون دلار تو سال 2024. F-14 تو سال 2006 بازنشسته شد و جنگنده F-18 سوپر اورنت جایگزین اون شد. شاید بشه در مورد F-14 این جمله رو گفت: گرون بود ولی ارزشش رو داشت.